این قصه دلخراش و تکان دهنده رو بشنو. دو تا جوان عرب از کشور اسلامی بلند میشن با هزارها دلار تو جیبشون برای اینکه برن یک زن خواننده و رقاصه در کشور تایلند در بانکوک ببینند. از کشور عربی و اسلامی سوار هواپیما میشوند. وقتی به بانکوک میرسن آدرس کاباره رو میگیرن، اونجایی که اون زن خواننده و رقاصه و موسیقاره. هنگامی که وارد اون بار میشن یا کاباره میشن، رو صندلی نشسته بودن، دو تا عرب بودن، مسلمان زاده شد، اسمشون محمد و احمد هم بوده. از کشور اسلامی آبا و اجدادشون مسلمان و آبا و اجدادشون عرب بوده. عزیزان من، هنگامی که اون زن خواننده میاد و اون لباس نازکش در بانکوک تو کاباره مطرح میشه، رو سکو میسته رو سن، یکیشون بلند میشه، از رو صندلی بلند میشه، میره چه رو همون سکو رو پای اون زن رقاصه و خواننده سجده میکنه. مردم همه مات و مبهور خیره شدن به این جوان، نمیدونن که عربه. از کشور اسلامی، از کشور عربی، دو تا بچه جوان مسلمان پولو جمع میکنن برای زیارت یک خواننده. این همه راه میرن به بانکوک، کاش که فقط گوش میدادن نشسته بودن. نظر خدا وقتی از آدم بر میگرده، یکیشون بلند میشه، اونی که نظر خدا ازش برگشته بوده، دومی مینشونه رو صندلی، بلند میشه میره رو پای اون زن سجده میکنه. مردم همه ماتن، بلند نمیشه. یه دقیقه دو دقیقه زن خواننده میخواد بخونه، مردم منتظرشن که آوازش بشنون. جوان بلند نمیشه، همه چشمشون در آمده این دوستش که نشسته چه خبره. بعد یه نفر بلند میشه که بره اون جوان رو بلند بکنه بیاره پایین، تا دست به بدنش میزنه که بلندش میکنه، میفته رو بغلش، رو پهلوش. حالا که نگاه کردم که همونجا خوش شده، صورتش شده مثل زردچوبه، همونجا خوش شده. سجدی که برای خداست، حتی برای پیامبر هم درست نیست، حتی برای مادر هم درست نیست. مسلمان خود باخته با این همه دلار یک زن فاسق و فاجر و کافر و بوذی و دشمن تو بانکوک رو سکو سجده میکنه. خداوندم همونجا نظرش ازش بر میگرده، همونجا قبض روحش میکنه. در حال سجده برای یک زن رقاصه خواننده کافر فاسق فاجر بوذی بانکوک، همونجا روحشو میگیره، خشکش میکنه مثل تخته، دست بهش میزنن تخت میفته، کاباره به هم میخوره. اون جوان کجاست؟ اون یکی دوستش که رو صندلی نشسته، چشمش در آمده اینطوری، شکر خدا میکنه یا نمیکنه؟ چرا شکر خدا میکنه؟ میگه شکر خدا که من نبودم. این قصه میدونی که تعریف کرده؟ کسی که نبوده، همون دوست دومیش تعریف کرده، قصه توبهش رو تعریف کرده. چطوری من توبه کردم؟ ما دو نفر بودیم رفتیم بانکوک زیارت یک رقاصه، نفر اولی بلند شد رفت سجده کرد، همونجا قبض روحش شد. من این صحنه رو دیدم، برگشتم به خدا و یه بار دیگه به من فرصت داد، اما به دوستم فرصت نداد.